سلام به همه شما همراهان عزیز، خوشحالم که امروز هم در خدمت شما هستیم و امیدوارم که شما هم فرصت داشته باشین که تا پایان گزارشمون ما رو همراهی کنید. با مراسم 40مین روز جانباختن زندانی سیاسی علیرضا شیر محمد علی و تصاویری که از اون در فضای مجازی منتشر شده شروع میکنیم. مادر این زندانی سیاسی ضمن اینکه خواستار برگزاری دادگاه و محاکمه مسببین اصلی قاتل پسرش شده، گفته که هنگام قتل علیرضا وقتی فرزندم سلاخی میشد دوربین ها روشن بود و مامورها شاهد این صحنه بودند و همچون یک تئاتر تا آخر و بیان که کاری بکنند نشستن و تماشا کردند. چرا آنها در 7 دقیقه‌ای که از بچه من خون میرفته ماموران نیامدن و کاری نکردند و تاکید کرده که خواهان محاکمه مسببین اصلی این جنایت هست. همچنین کلیپ هم منتشر شده از جمعی از دوستان و یاران علیرضا که بر مزار اون حضور داشتن و در این مراسم شرکت کردن. کلیپ دیگه هست از مینا و حمله نیروهای امنیتی به روستای کرگان به بهانه بازرسی مواد مخدر و آتش باز کردن به سمت مردم و خونه های اونها. واقعیت اینه که جنایت‌های رژیم در زمینه‌های مختلف به قدر زیاد هست که باعث ایجاد نفرت و کینه عمیقی در دل مردم نسبت به حکومت شده که هر روز در صحنه‌های مختلف شاهد این هستیم. یکی از نمونه‌های که نشون دهنده همین نفرت مردم از رژیم و سرکوبگران اون هست، برخوردهایی هست که بین ماموران سرکوبگر رژیم و زنان و دختران به بهانه بدحجابی انجام میگیره و مردم از هر فرصتی برای بروز همین نفرت و ایستادن جلوی این موضوعان استفاده میکنن. کلیپی هست از حمایت مردم از یکی از همین دختران که توسط موضوعان رژیم مورد حمله قرار میگیره و گوشمالی این ماموران توسط مردم. دقیقا وظیفه‌شونه که بیافتن دنبال من و به خاطر دو تار مو شروع کنن. نه نمیذاره سوار ماشین شن، به همه ماشینا میگه سوار نشین. نه میخوام آقا رو بگم. ببخشید آقا چرا ما رو سوار نکردی؟ ایشون گفتن سوارش نکنین. مگه نه مسافرکشه؟ میگه مسافرکشه، به شما هیچ ربطی نداره. ببین این آقا، این آقا و این آقا. یک نمونه دیگه از اعتراف به این نفرت رو میشه در صحبت‌های خود مهره‌های رژیم شنید، از جمله آخوند احمد خاتمی که گفته رسانه‌ها خوشحال نباشن که نماز جمعه خلوت شده. الحمدلله صدا و سیما در میدان است و انتظار می‌رود برنامه‌هایی برای تشویق مردم برای نماز جمعه بگذارن، که در واقع این ادعای آخوند خاتمی خودش پیشاپیش اعترافی به شکست هست که تا چه حد مردم از این حکومت متنفرن و در مراسم حکومتی شرکت نمی کنن. یکی دیگه از صحنه هایی که باعث نفرت مردم از حکومت هست غارت و شپاول های سیستماتیک و حکومتی. کلیپی منتشر شده از برج هایی که متعلق به مجمع تشخیص مصلحت رژیم هست و چپاولی که برای ساخت این برج ها انجام دادن. همطور که ملاحظه می فرمایید اینجا باغات چنه غرب تهران،
ساختمان ها مال مجمع تشخیص و مصلحت نظام هستش که حالا در حال تکمیل دارشون کار میکنن و احتمالا تا شاید سال آینده تکمیل بشن. این قسمت این برم که شهرداری تصرف کرده، حالا چه نقشه شهرداری برای این برداره اونو الله اعلم، ما فعلا نمیدونیم، ولی اینجا رو به هر حال حدود شاید 10 هکتار از باغات قدیمی کن و درخت های خیلی کهن اینجا رو از بین بردن و این ساختمان رو ساختن. البته ناگفته نماند این قسمت این برم که الان شما ملاحظه میفرمایید، این ساختمان هایی که الان میبینید همه اینها فضای سبز بودن، درخت بودن، فضای سبز بودن، درخت بودن، همه اینا رو شهرداری اومد درختاشو از بین برد و زمیناشو فروخت به مردم. شاید بعضی جاها چند تا کاج مثلا اون آخر تعدادی از اون کاج ها میبینید، بقیهشو همه رو نابود کردن، از بین بردن و همه رو ساخت و ساز کردن. این دیگه میگه آنچه عیان است چه حاجت به بیان است، و این خودش نشون میده که اینجا اینم خیابون 12 امام نوشته اینجا، هر کی میخواد ببینه خیلی راحت میتونن بیان نزدیک اینجا رو ببینن. متشکرم. و بشنویم از پاسخ کوبنده یک جوان تبریزی به مهره های نظام و به خصوص باند به اصطلاح اصلاحات رژیم که یک بار دیگه تاکید میکنه مردم کل این نظام رو نمیخوان. آقای خاتمی، بغلمون نظام دیگه، ما رأی نمیدهیم، ما ملت ایران رأی نمیدهیم، تکرار میکنم ما رأی نمیدهیم. اصلاح طلب، اصولگرا، دیگه تموم ماجرا. اینجا تبریز، دانشگاه آزاد. پایان بخش گزارش امروزمون فراخوان فرهنگیان هست برای تجمع که روز 14 مرداد جلوی اداره کل آموزش و پرورش فراخوان به تجمع دادن و خواسته های خودشون رو اینطور عنوان کردن: آزادی معلمان زندانی، لغو احکام سنگین بدون قید شرط، رفع تبعیض از نظام آموزشی، همسانسازی حقوق بازنشستگان با شاغلان و لغو خصوصی سازی. امیدوارم گزارش امروز متوجه شما قرار گرفته باشه. با ادامه قیام ایران در خدمت شما هستیم.